سلام دوستان خوبم. دو، ره، می، فا، سول، لا، سی اسم 7 نوت اصلی ما در موسیقیه. برعکسش هم حفظ بکنید. سی، لا، سول، فا، می، ره، دو. خیلی پرکار برده. این نمادو ببینید. اینو بهش میگن کلید سول. نگاه کنید این دایره اینجا که میخوایم تازه شروع کنیم بکشیمش روی خط دوم قرار داره. از پایین خطا رو میشماریم. 1 2 3 4 5. خب روی خط دوم قرار داره، پس اسم این خط دوم کرد سول. تو ویدیوهای بعدی حالا بهتون میگم که یعنی چیا. با من فعلا همراه باشید. حالا ما چند تا شکل نوت معروف و پرکاربرد داریم. اینهاش این گرده، ببینید شبیه او انگلیسیه یا صفر. بهش میگیم 4 ضربه. این چیزایی که دارم میگم و الان حفظ بکنید. این سفیده، ببینید دسته داره و توش هم سفیده. دقیقاً نصف ضرب گرد رو داره. اگر گرد 4 ضربه، این 2 ضربه. این یکی چی؟ به این میگیم سیاه. این هم دسته داره. اما این گردیشو نگاه کنید، پررنگ شده است. این نصف سفید ضربشه. یعنی 1 ضرب. این یکی چی؟ این چنگه. این خیلی شبیه سیاه اما یه دونه پرچم داره. میبینید؟ این چنگه و نصف سیاه زمانشه. میشه نیم ضرب. میبینید هر کدوم نصف نوت قبلیشون ضربشون میشه. این یکی هم دولا چنگه، 2 تا پرچم داره. خب دولا چنگ هم پس باید نصف چنگ باشه. اون نیم ضرب بود، حالا این میشه 25 صدم ضرب. اینها رو حفظ بکنید. حالا ضرب چیه؟ الان بهتون میگم. ضرب مقدار کشش و اون زمان نوته. با ضرب سنجیده میشه. مثلا گرد 4 ضربه. وقتی میگیم 4 ضربه، اولیشو میزنیم 3 تا میشماریم تا 4 تاش پر بشه. میشه 1 2 3 4. حالا اینو تند و کندش بکنیم انگار تمپوشو تغییر دادیم. اگه بگیم 1 2 3 4 انگار تمپو رو زیاد کردیم. پس تمپو به سرعت این ضرب ها میگیم. سفید چی؟ سفید 2 ضرب بود. یکیشو میزنیم، یکی هم میشماریم تا 2 ضربش پر بشه. بعد میریم سراغ نوت بعدی هر چی که بود. پس میشه 1 2. میریم نوت بعدی. سیاه چی؟ سیاه فقط 1 ضربه. 1. بعدش میریم نوت بعدی هر چی که بود. خب چنگ و دولا چنگ هم که نیم و 25 صدمه. نوت های بعدیشون اگر در کنارشون باشه میتونم بهتون کاملتر توضیح بدم. در ویدیوی بعدی حتما بهشون برمیخوریم. حالا بریم سراغ میزان نما یا کسر میزان و خط میزان. این رو ببینید، این خطی که از بالا به پایین روی خطوط حامل کشیده میشه رو بهش میگن خط میزان و این 2 تا عددی که میبینید که یه دونه عدد بالاست یه دونه پایین و شبیه یک کسر ریاضی میمونه، شبیه اونه، کسر ریاضی نیست. این رو بهش میگن میزان نما. عدد بالایی میگه که توی هر میزان، توی همین تقسیم بندی ها ما چند تا ضرب میتونیم جا بدیم. الان این 4 4. یعنی 4 تا ضرب بیشتر توی این نمیتونیم جا بدیم. باید بریم توی میزان بعدی ادامه نوت رو بنویسیم. مثلا یه دونه گرد اگر اینجا بذاریم 4 ضربش پر شد. تو بعدی میتونه 2 تا سفید باشه، مجموعش میشه 4 ضرب، 2 تا 2 ضربی. بعدی چی؟ 4 تا سیاه و بعد از اون 8 تا چنگ. بعد از اون چی؟ 16 تا دولا چنگ، 16 تا 1/4 دیگه. حالا اگر 6 چهارم بود چی؟ خب توی هر میزان یعنی 6 ضرب میتونیم جا بدیم. مثلا میزان اول یه دونه گرد به همراه یه دونه سفید میشه 6 ضرب. حالا ترکیب همه اینها رو هم ما میتونیم قرار بدیم. مثلا توی 4 چهارم من گفتم یه دونه گرد میتونیم بذاریم. میتونیم یه دونه سفید بذاریم با 2 تا سیاه. میتونیم یه دونه سفید بذاریم با 4 تا چنگ. میبینید همینطوری میزانها رو 4 ضرب 4 ضرب میتونیم پر بکنیم. حالا ما یک نقطه هم داریم در نوت نویسی. میخوایم یک سری ارزش زمانی های دیگر هم ایجاد بکنیم. جلوی یک نوت نقطه میذاریم. نقطه نصف ارزش زمانی اون نوت رو به اون نوت اضافه میکنه. مثلا
گرد 4 ضربه نصفش رو بهش اضافه میکنه. 4 به علاوه 2 میشه 6 ضرب. سفید چی؟ سفید 2 ضربی بود. نصفش میشه 1 ضرب. بهش اضافه کن. 2 به علاوه 1 میشه 3 ضرب. سیاه چی؟ سیاه 1 ضربه به علاوه نصفش که نیم میشه 1.5 ضرب مجموعش. چنگ نیم ضربه نصفش میشه 25 صدم. مجموعش میشه 75 صدم یا 3/4 ضرب. دولاچنگ چی؟ دولاچنگ 1/4 ضربه یا 25 صدم. نصفش میشه، این رو شما بگید، به علاوه 25 صدم یا 1/4 مجموعش چند میشه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بارها و بارها این ویدیو رو ببینید تا اینها رو حفظ بشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.